حالتون چطوره؟ امروز 29 سپتامبر 2018 و امشب معروف به شب نوی بلانش. نوی بلانش یه رویداد هنریه که هر سال در اواخر سپتامبر در تورنتو رخ میده. معمولاً شنبه شب از ساعت 7 تا 8 شب، یعنی درست بعد از غروب آفتاب اتفاق میفته و تا طلوع آفتاب روز یکشنبه ادامه داره و در منطقه داونتاون تورنتو یه تعداد از خیابونا رو میبندن و یه تعداد مجسمه و آثار هنری که بیشترشون با نور درست شدن و با نور تزیین شدن نصب میکنن که ملت بتونن به صورت رایگان تماشا بکنن. در این شب تورنتو بیداره. در شب نوی بلانش تورنتو نمیخواد و در اکثر نقاط داونتاون تورنتو شما میتونید یه سری چیزهای هنری ببینید. حالا امشب من شما رو با خودم میخوام ببرم و چند تا از این رویدادهای هنری رو در خیابون‌های داونتاون تورنتو با هم دیگه ببینید. با من همراه باشید. خب این چیزایی که الان پشت سر من می‌بینید در حقیقت گونی‌هایی هستش که در کشورهای آفریقایی برای بسته‌بندی قهوه و کاکائو استفاده میشه و یه هنرمند آفریقایی الان اینا رو در سیتی هال تورنتو در ساختمان شهرداری تورنتو اینا رو به این شکل درآورده. خب این بالونی که الان اینجا می‌بینید اینا مردم عادی رو سوار می‌کنن. البته قرعه کشی قراره امشب انجام بشه. هر ساعت یه بار این بالون پرواز می‌کنه و کسانی رو که برنده شده باشن در این قرعه کشی با خودش میبره بالا. البته دیگه این خیلی ارتفاعش رو زیاد باشه ولی خب بازم خالی از لطف نیست. معنیش به زبان فرانسه میشه شب سفید. امشب که شب سفید تورنتو هست 75 تا اثر هنری در سراسر تورنتو نصبه که مردم میتونن استفاده بکنن. ولی خب اینقدر این تعداد زیاده که شما نمیتونید همش رو با هم تا صبح هم برید. اگه بخواید تاریخچه نوی بلانش رو ببینید، نوی بلانش در حقیقت از کشورهای اروپایی در سال 1989 شروع شده و در خیلی از شهرها سالی یک بار برگزار میشه و خب حالا امسال همونجوری که گفتم 29 سپتامبر 2018 این برنامه نوی بلانش تورنتو امشب برگزار میشه.
خب دوستان، اینم از نوی بلانش 2018 بود. تا جایی که میشد سعی کردم چند تا از ایونت ها و چند تا از رویدادهایی که در داونتاون تورنتو داره اتفاق میفته رو برای امشب بهتون نشون بدم. الان که من اینجا هستم ساعت 2 نصف شب، تقریبا از ساعت 10 شروع کردم این اطراف رو گشتم و تا جایی که میشه چند تا از رویدادها رو نشونتون بدم. امیدوارم که لذت برده باشید. اگر اینطور هست ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بگذارید که اونها هم ببینن و لذت ببرن. همینطور من رو از لایک ها و کامنت های خوبتون بی‌نصیب نگذارید. شما رو در ویدیو بعدی میبینم. شب و روزگار بر شما خوش. بدرود.